سلام دوستان، خب تو اینجا میخواییم در خصوص نرم افزار مدیریت دوره های آموزشی با هم صحبت بکنیم. این نرم افزار مناسب افرادی هست که دوره های مختلف رو برگزار میکنن یا اینکه تو یک سازمانی هستن و مسئول برگزاری دوره ها هستن و یا اینکه آموزشگاه دارن. خب ما از این نرم افزار میتونیم استفاده کنیم برای اینکه این دوره هایی که برگزار میشه رو ثبت کنیم، بهشون پایان بدیم، هزینه‌هاش رو بررسی بکنیم، دانشجوهاش رو، مدرسینش رو و اینکه چه امتیازی و چه نمره دانشجوها گرفتن یا چه امتیازی خود دوره به دست آورده از طریق نظرسنجی‌ها. خب اگر برای بار اول هست که این نرم افزار رو باز می‌کنین، اینجا یه دونه ریبون زرد رنگ ممکنه ببینین که ازتون میخواد که ماکرو رو اینیبل کنین، چون ما برنامه‌نویسی وی بی ای توش کردیم. نیاز هست که اینیبل ماکرو رو حتما بزنین به کانتنت رو. ممکنه دوتا ریبون زرد رنگ ببینین که یکی هم برای سکیوریتی هستش که وقتی دانلود میکنین که اون رو هم اینیبل کنین حتما. خب وقتی که اینیبل رو میزنین دیگه میتونین از این نرم افزار استفاده کنین. توی وهله اول نرم افزار خالی هستش، نیازی نیست که حذف داده های جدول رو بزنین، اما زمانی که مثلا دیتا توش ریختین و استفاده کردین و یه زمان خواستین این رو خالی بکنین، میتونین حذف داده های جدول رو بزنین. مثلا من میخوام این رو کپی بکنم بعد از یه مدت واسه یک سال دیگر استفاده کنم، سال به سال مثلا جدا داشته باشم، میتونم حذف داده های جدول رو بزنم. ولی خب قبلش مثلا یه سیوزی بگیرین، یه کپی بکنین که فایل رو داده های گذشته رو داشته باشین. نکته دیگه که باید توجه کنین، از این صفحه توی A4 تنظیم شده که میتونین پرینت بگیرین، میتونین توی این قسمت پیج لایوت بیاین که ببینید چطور مثلا تنظیم شده توی یک صفحه A4 به این صورت پرینت گرفته میشه. لوگو و سایت ما همینجا گذاشته شده که اگر خواستیم پرینتش رو عوض کنیم میتونین اینا رو دلیت کنین یا سایت یا لوگوی خودتون رو بذارید. خب من واسه اینکه بهتر کار بکنه این نرم افزار توی همین نورمال ویو میرم که دیدشم راحت تر هستش. خب بیاییم با هم دیگه شروع کنیم که از این نرم افزار استفاده کنیم. اول میخواییم یه دوره رو تعریف کنیم. ببینید عنوان دوره رو وقتی که میخواییم بنویسیم باید دوره باشه که در طی زمان میتونه چند بار تکرار بشه. حالا شاید تکرار نتونین بکنین، یه بار فقط اجرا بکنین، ولی این قابلیت رو داشته باشه که در طی زمان تکرار بشه. به طور مثال مدیریت پروژه حالا میتونه مقدماتی باشه یا پیشرفته باشه. مثلا اول از مقدماتی اجرا کنه. اگر شما مقدماتی و پیشرفته رو ارائه میدین، مدیریت پروژه مقدماتی و پیشرفته. ولی اگه مثلا فقط یه کورس مدیریت پروژه دارین، یه دوره مدیریت پروژه میشه که این بستگی به شما داره. بعد شهر دوره، مطالب تدریسی، افرادی که میخوبه اینجا شرکت بکنن، واسه چه افرادی مناسبه، پیش نیازهای این دوره چیه و مدارکی که برای ثبت نام لازم داره رو ارائه میدیم. حالا توی شهر دوره میتونیم بگیم که آقا مدرک ارائه میشه نمیشه، هر چیزی که دوست داشتین اینجا توضیحات داره. میتونین اینا رو هم عوض کنیم، به جای شهر دوره بنویسیم مثلا چه مدارکی باید ارائه بشه به طور مثال، یا به جای مطالب تدریسی هر چیزی که دوست داشتین بنویسین. وقتی اینا رو تغییر دادین میتونین بیاین توی جداولی که اینجا نوشته شده، حالا اینجا باید ببینین که کجا نوشته شده، اینا رو تغییر بدین به اون چیزی که میخواین تا هماهنگ باشه. این عناوین رو به راحتی میتونین تغییر بدین. تنها چیزی که باید توجه کنین، چیزی رو جابجا نمیتونین بکنین. به جدول ها اصولا چیزی نمیشه اضافه کرد، اما از بقیه فضای اکسل میتونین استفاده بکنین. مثلا اینجا ما اینا رو هم استفاده می‌کنیم، پایینش می‌خوایم مثلا یه چیزای دیگه‌ای ببینیم، میتونین فرمول بنویسین واسه خودتون. میتونین از جدول ها که داده داره یه شیت دیگه ای درست بکنین، یه گزارشی بگیرین، پیوت تیبل بگیرین، از هر امکانات دیگه ای اکسل که بخواین میتونین استفاده کنین. اما اگر خواستین مثلا جای سلول ها رو عوض بکنین یا جای سرستون ها رو عوض بکنین، اون وقت دیگه نیاز داره برنامه‌نویسی وی بی ای بکنین که باید برین توی ویژوال بیسیک و اونجا برنامه‌نویسی کنین که افرادی که وی بی ای آشنا هستن میتونن این کار رو انجام بدن، چون کداش هم باز هستش. خب ادامه بدیم. مثلا اینجا من مینویسم تست و حالا کپی میکنم واسه بقیه که سریع‌تر باشه. بعد اینکه این اطلاعات کلی عنوان رو گذاشتم، برای بار اول هستیم مدیریت پروژه مقدماتی رو دارم تعریف میکنم، هم حداقل باید یه دوره برم دیگه اگر خواستم دیگه، مثلا داره برگزار میشه من این رو نوشتم. اما اگه خواستین دوره ها رو به صورت کلی وارد نرم افزار بکنین که حالا جلوتر میگم، مثلا داره توی
ماه 10 روز مثلا 20، زمان شروع مثلا از 8 صبح تا ساعت 10 هستش و هزینه برگزاری مثلا یه عددی می‌نویسم 3 میلیون تومان. از هر دانشجو چقدر داریم می‌گیریم؟ مثلا 200 تومان. چه روزایی برگزار میشه؟ مثلا دوشنبه و چهارشنبه برگزار میشه. مدرسش کیه؟ مثلا من یکیو می‌نویسم. ببینید حتما باید مدرس کد ملیش وارد بشه، مثلا اینجا من می‌نویسم 0123. توجه بکنین که اینجا داریم وارد میکنیم، مثلا اگه 3-2-1 وارد میکنین یه عددی داریم وارد میکنین که 0 اولش نیست، ولی این باید به صورت تکس باشه حتما. پس این سلول حواستون باشه یه موقع جنرال نشده باشه، اینجا تکس باید انتخاب شده باشه که بعد وارد بکنین. خب وقتی که اینا رو زنین، اولش لازم نیست که دانشجویی رو اضافه بکنین و حتما باید ایجاد یا اصلاح دوره رو بزنین که یه دوره ایجاد بشه. با زدن این دیتا میاد توی داده دوره ها اینجا ثبت میشه و اگر یک دوره جدید باشه میاد اینجا توی لیست دوره ها هم و اطلاعات ثبت میشه که آقا این دوره یه بار برگزار شده و میتونیم حالا دوره های دیگه هم باش برگزار کنیم. توجه کنین که یک دوره که برگزار میشه یک آیدی یکتا واسش تشکیل میشه که ازش توی گزارش ها استفاده میکنیم. خب وقتی که ایجاد یا اصلاح رو زدین، حالا میتونین دانشجو اضافه بکنین. دانشجو هم با این زدن مثلا دکمه مثبت میتونین مثلا کد ملی وارد بکنین، بعد نامش رو بنویسین و بعد اوکی کنین که اینجا اضافه میشه. وقتی این اضافه کردن رو بزنین میاد توی داده دانشجوها اینجا میشینه، میگه این دانشجو ثبت نام کرده. بعد میتونین دانشجوهای دیگر هم اضافه کنین. خب اینجا اضافه میشه. اگر خواستین دانشجو رو حذف کنین کافیه اینجا کد ملیش رو علامت منفی بزنین و کد ملیش رو بزنین که اینجا حذف بشه و از داده دانشجو هم حذف میشه. خب اینا که ثبت شد، خب اینجوری ما میتونیم یه دوره رو ایجاد بکنیم. اگر خواستیم کلا این دوره کنسل شده حذفش کنیم، کافیه حذف رو بزنین، کلا این دوره حذف میشه از داده دوره ها. بعد یه نکته دیگه تو لیست دوره هم باید حذف بشه دیگه. و یه نکته هم اینجا هستش که من بخوام دوره رو به صورت کلی داشته باشم که از این لیست استفاده کنم. لیست رو بزنیم، این یه دونه مدیریت پروژه که قبلا تعریف شده هستش و در حال اجرا هم هست، این پروگرس هستش. و اینجا حالا من میخوام دوره دیگه باشه که دیگه تایپ نکنم، از یه جا لیست دارم میخوام همه رو وارد کنم یا میخوام یهو تایپش بکنم. مثلا اینجا می‌نویسم مدیریت پروژه پیشرفته. حالا چند تا دوره اضافه میکنم. و غیره، همین چند تا کافیه. خب وقتی که من میخوام حالا دوره رو بزنم دیگه میتونم از لیست ها استفاده کنم. هنوز دوره دیگه ای تعریف نشده. اینجا من میتونم مثلا بگم آقا میخوام این دوره رو برگزار کنم، شرحش اینا خالیه، میتونم حالا واسهش بنویسم مثلا بنویسم تست 2. خب بعد اینجا حالا سال ماه هم میزنم بسش، اینجا مثلا ماه ده روز مثلا 5، زمانش رو مثلا 10 صبح 12، از اینه برگذاریم و مثلا اینطوری و چه روزه مثلا 5 هم جمعه و مدرسش هم دوباره مثلا همون خودم رو میذارم. ببینین اگه یه مدرسی رو با کد ملی متفاوت بزنین یه استاد جدید در نظر میگیره که فرض کرده اسم فامیلیش یکی بوده. خب اول اینجا من نمیتونم قبل از اینکه ایجاد و اصلاح رو نزده باشم دانشجو اضافه کنم. اول باید ایجاد رو بزنم و بعد دانشجوها رو اضافه کنم. مثلا حالا یه دانشجو حالا
و اینجا که میزنم دیگه لازم نیست ایجاد اسلو دوباره بزنم، اینجا خودش اضافه شده دیگه. اگر تغییری داشته باشه، ببینید الان در حال حاضر من ایجاد اسلو که زدم اینا اضافه شده. ببینید اینجا با اکسل کاربردی من تستایی که توضیحاتی که نوشتم اضافه شده و توی دوره‌های منم اینجا یه دوره واسش ایجاد شده و توی دادای دانشجو اینجا دانشجو 1 و 2 واسه من اضافه شده که اکسل کاربردی رو شرکت کردن. وقتی که دوره ایجاد شد بعدن خواستیم مثلا تغییرات بدیم، مثلا من این مدیریت پروژه رو میخوام افراد بهش اضافه کنم، این پیشرفته است مدیریت پروژه. ببینید اگر از اینجا انتخاب بکنم مقدماتی، فرض میکنه که شما میخواین یه دوره جدید ایجاد بکنید، اما اگر به این پروگرس برین اون دوره که در حال اجرا هست رو انتخاب بکنید، اطلاعات مربوط به همون دوره رو کامل واسهتون میاره. حالا مثلا من میخوام دانشجو اضافه بکنم، اینجا دانشجو رو اضافه میکنم و بعد اوکی میکنم، اینجا خودش تغییر. یا اینکه مثلا میخوام این رو بروز کنم، اینجا تست دو رو مینویسم، ولی تاریخش رو نمیتونیم تغییر بدیم با کد ملی در واقع مدرس رو، به خاطر اینکه این آیدی اصلی تغییر میکنه و خب فرض میکنه که یه دوره جدید هستش دیگه. حالا اینجا ایجاد و اصلاح رو بزنم، اینجا مدیریت پروژه مقدماتی تست دو درست میشه و اینکه توی مثلا توی داده های دانشجو اینجا دوباره مدیریت پروژه اضافه میشه. خب این از برگزاری دوره که یکی ایجاد کردیم. توی پایان دوره به راحتی ما میتونیم بیایم از لیست دورهایی که در حال اجرا هست مثلا این اکسل کاربردی رو انتخاب بکنیم، داده های مربوط به اون دوره میادش، این کد ملی اینا هستش. اگر خواستیم از اینجا نباشه میتونیم اینجا تایپ بکنیم اینا رو و بعد جستجو رو بزنیم. وقتی که این جدول میادش من میتونم نمره بدم به افراد و اطلاعات مختلف رو تکمیل بکنم، اینکه در خصوص این دانشجو توضیح بدم، امتیاز دانشجو به دوره برگزاری شده بر اساس نظرسنجی‌هایی هستش که از دانشجو میکنیم که به دوره بر امتیاز داده، به استاد امتیاز داده، به کیفیت برگزاری. حالا این کیفیت میتونه کلاس باشه، اینکه چه امکاناتی گذاشتین، خود دوره چطور از دیدگاه دانشجو بوده و اینکه حالا توضیحاتشی بوده که بتونین ببینین که چطور هستشون دوره از دید دانشجویانتون. حالا اینجا مثلا من یه سری عدد پر میکنم، مثلا اعداد رو اینجا مینویسم یه چیزی به عنوان تست، و مثلا پذیرش این رد شده، مثلا مدرک رو بهش دادیم و حالا تست داره اینا رو دیگه مینویسم دیگه. خب بعد از اینکه اطلاعات رو وارد کردین ثبت داده رو میزنین. هنوز این دوره تموم نشده و فقط داده رفته توی این اطلاعات مربوط به دانشجوها نشسته، ولی میتونه تغییر بکنه دیگه. اما وقتی که مثلا نگاه کنید تو هنوز لیست منم هست توی این پروگرس ها، اما وقتی که دیگه دوره تموم شده و میخواییم ببندینش، پایان دادن به دوره رو بزنین که اینجا کلوز میشه دوره من و اینجا دیگه تو این لیست نمیبینمش. البته هنوز میتونم سرچش بکنم و جستجو کنم که این اطلاعات رو دوباره واسه من میاره واسه اینکه بخوام حالا ببینم چطور بوده. اما توی داده دوره ها اگر بیایم تو قسمت وضعیت میبینیم که این دوره کلوز شده، بسته شده و اینجا هم توی لیست ها دیگه این پروگرس اون دوره نیستش. خب بیایم توی گزارش ها، مثلا گزارش دوره. ببینید گزارش دوره هم در حال حاضر واسه این پروگرس ها هستش، ولی مثلا من میتونم عنوان دوره رو بنویسم اینجا مدیریت پروژه مقدماتی بود، بخش اکسل کاربردی بود که بسته بودم کاربردی. اینجا اگر اکسل کاربردی رو بنویسم و کد ملی مدرس نزانم، تمام دوره های برگزار شده بر اساس اساتید مختلف رو واسه من میاره، وضعیت دوره رو نشون میده و اطلاعاتی که لازم هستش. حالا امتیازها رو تست زدیم نتونسته میانگین بگیره، چون دیتاش توی اینجا ما تست زدیم، اینجا ما تست نباید میزدیم، باید عدد میزدیم مثلا. خب حالا اینجا من دوباره توی گزارش دوره میام، اینجا یه اینتر میزنم، دوباره اطلاعات رو واسه من میاره.
اینجا میانگین ها رو هم واسه من میاره. چرا میانگینه؟ چون میانگین دانشجوها هستن که به این دوره که توسط این این مدرس تدریس شده امتیاز دادن، و اینجا هم حالا شهر اون دوره میانگین و حالا فرمول هست. اگر چیزی خواستین کم کنین اینجا میتونین کم کنین، اگر چیزی هم خواستین میتونین اضافه کنین، مثلا میتونین یه چیزی اینجا بنویسین و بعد بیاین فرمول بنویسین. من خودم هم اینجا فرمول گذاشتم دیگه، چیز خاصی نیست، اینجا هم فرمول هستش. تو اینجا هر چیزی که کم بود رو میتونین اضافه کنین، یا مثلا اینو نمیخواین نشون بده اینو مثلا پاکش میکنین، اینجا مشکلی نداره. حالا اگر خواستین گزارش مربوط به یک دوره برای یک استاد به خصوص باشه که این دوره رو حالا در طی دورهای مختلف داره برگزار میکنه، اینجا میتونین کد ملی مدرس رو بزنین و بعد اینتر کنین. البته اینجا دوباره باید بیاین اینتر کنین، اینجا نها کنین، اینم باید به صورت تکست باشه حتما که یه موقع اشتباه نگیره. اینجا صفر یک دو سر رو میذارم، هنوز چیزی نیورده، ولی اینجا دوباره بیام اینتر کنم میاره، فقط هم مربوط به این استاد رو که با این کد ملی یکسان بوده میاره. خب این میشه گزارش دوره. توی گزارش دانشجو هم به همین راحتی میتونیم مثلا یه دانشجو رو میخوایم ببینیم که چطور بوده دوره‌هاش، حالا اگه سازمان داره مخصوصا ببینیم بعد از مدتی مثلا چه دوره‌ای اومده، چه دوره‌ای دیده. اینجا میتونید کد ملی اون طرف رو بزنین، بکنم 1003 داده بودم، آره. اینم باید توجه کنین که حتما تکست باشه اینجا که بتونه پیدا کنه که اینجا میاد دانشجو رو چه دوره‌ای رو گذرونده و دوره‌ها رو مثلا گذرونده. اینجا میتونم بفهمم که نمره نگرفته، یعنی هنوز در حال اجرا هستش، اما این رو مثلا رد شده که باید دوباره بیاد اکسل کاربردی رو مثلا بگذرونه. گزارش مدرس هم به همین راحتی هستش، فقط کافیه کد ملی مدرس رو بزنین که ببینین چه دوره‌هایی رو این طرف برگزار کرده، و حالا گزارش رو اینجا ببینیم و وضعیت دوره به چه صورت هستش، و اینکه اینجا دوباره اینا همه فرمول هستن، میتونین چیزی رو کم یا زیاد بکنین بر اساس نیازتون، فرمول بنویسین و کم و زیاد بکنین، و هر چیزی هم که خواستین مثلا از این داده‌ها گزارش بگیرین به راحتی میتونین گزارش بگیرین، یا اینکه یه شیت جدید باز کنین، اینجا فرمول نویسی کنین، داشبورد درست کنین، یا اینکه مثلا پیوت تیبل بگیرین از اینا گزارش‌های متفاوت بگیرین که اینا همه باز هستش. حتی کسانی که وی بی ای بلد هستن هم میتونن به راحتی کد رو تغییر بدن و بر اساس نیازشون به اون چیزی که میخوان برسن. ممنونم از توجهی که داشتین، امیدوارم که این نرم افزار کمک کنه که دوره‌هاتون رو به خوبی برگزار کنین و مدیریت کنین. خدا نگهدار. برای دیدن جدیدترین محصولات و ویدیوهای ما به وبسایت diaco.com، کانال یوتیوب diaco ltd و کانال تلگرام diaco ltd مراجعه بکنید.